خانم ها آقایان، با درود دوباره خوشحالم در خدمتتون هستم با علی حمید عزیز و دوست داشتنی. علی آقا درود ویژه به شما. درود بر شما، سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیز. از بنده علی آقا میخوایم در رابطه با سرنوشت مذاکرات صحبت کنیم که کدام سمت و سو میره. طرفای آمریکایی یک چیز میگوین، جمهوری اسلامی خب سری خط قرمز برای خودش کشیده، رهبرشون داره یه چیز میگه، یک سری جریان های چیز دیگه میگن، طرف مذاکره کننده ایرانی یک چیز دیگه میگه، یه خواست دیگه ای داشته. خلاصه یه آش شعله قلمکاری شده که معلوم نیستش اگه ازش بچشیم میسوزونه یا شوره، اصلا طعمش مشخص نیست تا ببینیم چی میشه. شما آینده مذاکرات رو، سرنوشت مذاکرات رو چطور پیش بینی میکنی و اینکه برامون توضیح ببینم با توجه اتفاقاتی که داره میفته، با توجه مناسباتی که داره شکل میگیره، سرنوشت منطقه به طور کلی به کدوم سمت داره میره؟ الان خبر اومده که اسرائیل خودش داره آماده میکنه برای یک حمله احتمالی. از اون طرف صحبت شده که دور پنجم مذاکرات شاید در روم برگزار بشه، با توجه به اینکه علی خامنه‌ای اون حرفا رو زده بود و طرفای آمریکایی هم ابراز نگرانی کرده بودن که شاید به جای خوبی نره این مذاکرات. بله، ببین، اول اینکه مشخصه که این مذاکرات کار به گره خورده. یعنی الان یه مشکلی درش به وجود اومده، اونم اینه که چون دو طرف به هر حال سقف مطالبات خودشون رو، خواسته های خودشون رو دارن اعلام میکنن. اون میگه غنیسازی صفر، این میگه من میخوام غنیسازی کامل در ایران نگه دارم. و خب مشخصه که بعد از اظهار نظرهای روبیو وزیر خارجه آمریکا و خود ویتکاف مذاکره کننده ارشد دولت آمریکا، به هر حال جمهوری اسلامی متوجه جدیت آمریکایی ها شده. ولی خب الان خبر اومده که علیرغم اینکه آقای عراقچی گفته بود ما مذاکره فعلا نمی کنیم، هنوز تصمیم نگرفتیم، ولی خب اعلام کردن که جمعه، یعنی پس فردا، در روم میرن و مذاکره میکنند. به نقل از در واقع وزیر خارجه عمان که گفته. بله، خبر چندی پیش اومد، بیرون یکی دو ساعتی پیش. بله. و خب ببین، جمهوری اسلامی میدونه که خروجش و پایان این مذاکرات تبعات داره براش و دوست نداره. مهمترین چیزی که جمهوری اسلامی الان در وهله اول میترسه اون بحث اسرائیل و نمیدونم آمادگیش برای حمله نظامی و اینها به نظر من خیلی جدی نیست، چون میتونه حالا چیز تبلیغاتی باشه. چون اسرائیل به تنهایی نمیتونه حمله کنه به مراکز هسته‌ای، میتونه حمله کنه ولی احتمالا نمیتونه، اونقدر کارآمد نخواهد بود حملش و خطر در واقع رفتن جمهوری اسلامی به سمت بمب بیشتر میشه و این رو خودشون هم میدونن و بدون آمریکا وارد نمیشه. ولی مسئله مهم که جمهوری اسلامی ازش نگرانه فعال شدن مکانیزم ماشه است. اگر از مذاکره با آمریکا کنار بکشه جمهوری اسلامی در این مرحله، اروپایی‌ها به طور قطع یقین مکانیزم ماشه رو فعال میکنن و تمام تحریم‌های سازمان ملل که بر اساس اون قرارداد برجام برداشته شده بود دوباره برخواهند گشت. و علی آقا راه زیادی هم نمونده تا فعال شدن مکانیزم ماشه. گویا اگر به توافق نرسن و اتفاقاتی نیفته، خرداد ماه، یعنی همین ماهی که پیش رو هستش، این مکانیزم فعال میشه. نه، هنوز اروپایی‌ها فعالش نکردن. مهلتش تا اون موقع است گویا. تا مرداد میتونن اون کار رو بکنن و اینکه اروپایی‌ها ولی هنوز نکردند. اما خب مشخصه که خیلی منتظر گزارش آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای هستن که قرار منتشر شه درباره عملکرد همکاری جمهوری اسلامی. و موضوع دوم، منتظر تعیین تکلیف مذاکره آمریکا با جمهوری اسلامی هستند. ولی خب احتمال فعال کردنش بسیار زیاده در شرایط فعلی. جمهوری اسلامی هم این رو میدونه، برای همین حداقل میخواد که یک توافق ولو موقت با آمریکایی‌ها داشته باشه. یعنی غنیسازی رو بگه تعلیق میکنن به موقتی، آمریکایی‌ها هم در واقع فعلا بگن حالا ما هم بعضی از تحریم ها رو موقتا تعلیق میکنیم، که این مهلت در واقع مکانیزم ماشه بگذره و بعد حالا بعداً دوباره تصمیم بگیرند. منظور این که نگرانی از حمله نظامی برای جمهوری اسلامی از نظر من الان یک مسئله ثانویه است. نگرانی اصلیش بحث مکانیزم ماشه و در واقع تنگتر شدن فشار اقتصادی سیاسی علیه اونه. علی آقا، با توجه به رویکرد جمهوری اسلامی در مذاکرات گذشته، چه با اروپایی‌ها حالا چه مذاکرات غیر مسلم که با آمریکا داشتش، یک بازی خرید زمان رو همیشه پیش گرفته و جلو برده. آیا با توجه به سابقه که جمهوری اسلامی داشته و این بازی شوم و ناامید کننده و
بدون دستاوردی که همیشه انجام داده یک زمانی بخره، یک دوره‌ای بگذره، آدما عوض بشن، رویکردها عوض بشه، مناسبات منطقه عوض بشه. آیا با توجه به این آمریکا فرصت به جمهوری اسلامی میده؟ مثلا بگیم توافق موقت به چه درد آمریکا میخوره؟ خب دوره ریاست جمهوری ترامپ ممکنه تمام بشه، یکی مثل بایدن بیاد سر کار دوباره روز از نو روزی از نو، یا مثل اوباما بیاد دوباره سر کار یه سری امتیازات بده، یه سری پولا رو آزاد بکنه، دوباره اینا جون بگیرن. چقدر محتمله با توجه به اینکه جمهوری اسلامی دوست داره وقت بخره، دوست داره زمان بخره، این توافق موقت صورت بگیره؟ ببین جوری که حالا حرف میزنی از بایدن و اوباما و ترامپ، من خیلی فرق نمیدونم. ترامپ هم میخواد امتیاز بده، اگر امتیازی که میخواد تو بگیره امتیاز میده. خب ببین الان تمام صحبت‌های ترامپ چه در دوره مناظره‌های انتخاباتی چه دوره‌ای که اومد سر کار این بودش که اگر من سر کار می بودم اون حمله 7 اکتبر اتفاق نمی‌افتاد، جمهوری اسلامی پولی نداشت، بایدن به اینا پول داد، قبلش هم که اوباما به اینا پول داده بود، اینا دوباره جون گرفتن وگرنه ورشکست شده بودن. با توجه به صحبتایی که کرده و ادعاهایی که بیان کرده، آیا امتیاز دادنش خودش رو در کنار اون کسایی که ازشون انتقاد می‌کرد قرار نمیده؟ خب خیلی و الان بحثی که مطرحه اینه که حالا قراردادی هم که دنبالشه احتمالاً شبیه برجامه و نقد میکنن بهش، مخصوصا مثلا طرفداران اسرائیل که ببینید مثلا اندیشکده‌هایی که توی آمریکا هستن که خیلی به اسرائیلیا نزدیکن، همین نقدو دارن بهش مطرح میکنن که دارید میری و این شگردشونه دیگه، دارید یه قراردادی شبیه برجام باشون امضا میکنی که خب خودت منتقدش. بله. و اصلا بعید نیست، هیچ کس نمیدونه، هیچ کس به ضرس قاطع میگم نمیدونه که در ذهن ترامپ و حالا کابینش چه میگذره و در واقع تا چه حد میتونه پیش بره در مذاکره با جمهوری اسلامی. ولی اون نکته‌ای که گفتی درباره زمان و بله. کشتن وقت، من فکر کنم الان اتفاقا جمهوری اسلامی خودش قربانی زمانه. یعنی هر چقدر این مدت طولانی تر بشه، میگم این فعال شدن مکانیزم ماشه کابوس جمهوری اسلامی الان، و برای همین عجله داره که هر چه زودتر به یک توافقی ولو موقت با آمریکایی‌ها برسه که مکانیزم ماشه فعال نشه. ولی آمریکایی‌ها اتفاقا عجله ای ندارن، یعنی ترامپ چه الان چه 6 ماه بعد چه یه سال بعد، فقط تا زمانی که جمهوری اسلامی به سمت در واقع ساخت بمب نره هیچ نگرانی. با توجه به رویکرد اولیه‌شون من دارم میگم این زمان رو نمیخواد، چون گفتش ما یه ضرب العجل 2 ماهه میدیم، یک نامه فرستیم که تو 2 ماه بعد پاسخ ما رو بده، به یه توافقی باید برسیم. یعنی این تسریع در زمان رسیدن به شتاب دادن به دسترسی به توافق رو از طرف ترامپینان روز نخست مطرح شد دیگه که شما ضرب العجل 2 ماهه داری، باید انجام بشه کار. حالا وارد مذاکرات شدن و اینکه ترامپ هم که توی این مدت که بیکار نبود، ترامپ به هر حال تحریم‌ها و نمیدونم فشارهای اقتصادی و هی داره تمدید میشه، تحریم‌های جدید داره اعمال میشه علیه بعضی از شرکت‌ها و حتی افراد در جمهوری اسلامی. برای همین اون هم که همینجوری ساکت ننشسته و اینجوری نیست که منفعل باشه. ولی مسئله اینه، من فکر میکنم که جمهوری اسلامی الان وقت کشی به سودش نیست. علی آقا یه پرسش دیگه ازت دارم، ولی اجازه بده شما تماس برنامه رو به رفقامون بگم و این پرسش هم ازت داشته باشم. رفقای عزیز، همراهان همیشگی، سرنوشت مذاکرات هسته‌ای به کدام سو می رود؟ برخی میگویند این مذاکرات امید تازه است، برخی دیگر میگویند همون بازی ناامید کننده و وقت کش تکراری همیشگی که هیچ سودی برای ملت نخواهد داشت. به باور شما این مذاکرات سرنوشتش چه خواهد شد؟ به کدام سمت و سو خواهد رفت؟ در روزهایی که خبرها پر شده از صحبت درباره دور جدید مذاکرات هسته‌ای میان ایران و آمریکا، مردم هم در کوچه و خیابان و هم در تاکسی و نانوایی‌ها و مکان‌های عمومی این سوال رو از خود میپرسند و از دیگران: آیا واقعا قرار است اتفاقی بیفتد یا باز هم ماجرا کش پیدا می‌کند و هیچ به هیچ؟ این بار شما روی خط برنامه بیاید و این پرسش رو پاسخ بدید. شما بگید که چه فکری میکنید در رابطه با آینده مذاکرات، به کدام سمت و سو خواهد رفت و طرفهای مذاکره کننده و اسرائیلی که این وسط خیلی عصبانی است چه واکنشی خواهند داشت در رابطه با آنچه که شما ممکنه فکر بکنید که پیش میاد در رابطه با سرنوشت برجام، سرنوشت مذاکرات. شماره تماسی که رفقان براتون در نظر گرفتن 2044 1514 020 952 2044 1514 020 952. میتونید رو خط برنامه بیایید و در این باره با هم دیگه گفتگو بکنیم. آینده و سرنوشت مذاکرات به کدام سمت و سو میره؟ علی آقا، ما راجع به آمریکا صحبت کردیم و خطای قرمزی که کشیدن و کنش‌های احتمالی که ممکنه پیش بیاد، اما در رابطه با اسرائیل صحبت نکردیم. اگر به یک توافق نصف نیمه بخوان برسن، یا اگر اسرائیل احساس بکنه که این داره کش پیدا میکنه و جمهوری اسلامی داره برای خودش زمان میخره تا به اون بمبی که
اسرائیل ازش دم میزنه برسه و بتونه بسازه و خودش رو اتمی بکنه، آیا واکنشی نشان خواهد داد، اقدامی خواهد کرد؟ چقدر خاطر آمریکا یا جمهوری اسلامی از اسرائیل جمعه؟ شما به من گفتی که اسرائیل بدون حضور آمریکا اگر هم حمله بکنه حملش اونقدر کارا و راهگشا نخواهد بود، اما چه خواهد کرد؟ آیا به هر صورت این حمله رو انجام میده یا اینکه نه صبر میکنه اتفاق دیگه بیفته، یا اگر اشخاص رو بخواد بره سراغش همون کاری که همیشه میکنه براش کم هزینه تر و تاثیرگذارتر خواهد بود تا اینکه بخواد تأسیسات اتمی رو بزنه؟ ببین اشخاص رو یه مسئله قانونیه، اینکه والا میتونه بره سران کشورها رو بزنه ترور کنه، من نمیدونم چقدر ممکنه و آیا همچین کاری اسرائیلیا میکنن یا نه، اونو نمیدونم. ولی نمیخوام تجربه نشون داده حالا سران کشورها نه، ولی خب کسایی که سر راهشون باشن براشون خطری احساس کنن خطرناک ممکنه باشن حذفشون. نه متوجهم. اسرائیلیا اگر برای تا الان هر کسی رو حذف کردن از این سرکرده های گروه های تروریستی بودند که وقتی حذفشون هم میکرد دنیا دست هم میزد براش که چه خوب کاری کردی. آفرین بده. الان دنیا جای امن‌تریه. خب یعنی اون یه مسئله دیگه است، ولی اینکه بره سران کشورها رو هدف قرار بده اون یه مسئله دیگه است. من نمیدونم چقدر اسرائیلیا میخوان توی این موقعیت قرار بگیرن یا شدنیه یا نه. حالا میدونم شاید خیلی از ایرانی‌ها دوست دارن همچین چیزی. گمان زنی هاست که داریم احتمال داریم آره. بلند با هم فکر میکنیم. من ولی به نظر من رفتن سراغ اون مرحله بدون اینکه در واقع بهانه لازم رو به اسرائیلیا داده باشن خیلی بعیده، مگر اینکه مثلا دست به یه کار خیلی عجیب غریبی بزنه، مثلا جمهوری اسلامی نمیدونم یه کار تروریستی بکنه، بعد اون موقع حالا ممکنه به اون سمت بره. ولی الان در این شرایط که بحث مذاکره بر سر برنامه اتمیه به اون سمت رفتن رو نمیدونم. اون بحث این که اسرائیل چقدر قادره، که حتما اسرائیل میتونه آسیب بزنه به تمام تأسیسات هسته‌ای، ولی اینکه چقدر قادره در واقع کامل برنامه اتمی ایران رو از بین ببره، کل کارشناسای نظامی اسرائیلی آمریکایی همه میگن که به تنهایی نمیتونه، نیاز به کمک آمریکا و حضور آمریکا داره. از این جهت من فکر نمی کنم، چه بسا شاید در یه مرحله‌ای به یه همچین تصمیمی بگیرن، ولی خب فراموش نکنیم الان اسرائیل خودش هم تو شرایط خوبی نیست. بله. الان فشار اروپایی دیگه، متحدان اصلی اسرائیل الان دارن بهش فشار میارن، مخصوصا دولتی که الان در اسرائیل سر کار، خیلی نقد بهش وارد از سمت اروپایا، ازش میخوان که جنگ در غزه رو تموم کنه و نمیدونم که چقدر این امکان رو داره که بیاد حالا برخلاف در واقع تصمیم یا خواست دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا یک تنه و سرخود تصمیمی رو بگیره و اقدامی انجام بده. اون هم از نظر من بعیده. دمت گرم علی آقا، سپاسگزارم از توضیح. میون تماس‌ها باز هم نظرات شما رو علی آقا تو تماس‌ها بچه‌ها صحبت می‌کنن، بیا تو شما هم درگیر بحث ساکت میشینی مقدار. حالا باز بحث احزاب میشه اون موقع باز ما اختلاف نظر باید با حضور احزاب ادامهش بدیم، ولی در بحثات شرکت کن خواهش می‌کنم. با همایون صحبت می‌کنیم. رفقا از تهران بهمون زنگ زده. همایون جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام آقا، امید شبت بخیر. به روی ماهت همایون، درود به تو. حال شما چطوره؟ سپاس رفیق. علی آقای عزیز و محترم سلام عرض میکنم. درود بر شما. آقا امید جان. من دیدم شما توی برنامه ها خیلی یه وقتایی حالت پرخاش به نسل 57 دارید. بله. و میخواستم یه مطلبی رو خدمتتون عرض بکنم. ببینید اون چیزی که حرکت‌های اجتماعی رو شکل میده الزاماً آگاهی نیست. ببینید حرکت‌های اجتماعی رو فرهنگ شکل میده، فرهنگ یه جامعه. انقلاب 57 یه انقلابی بود که تابع فرهنگ عمومی جامعه بود، تا انقلاب نارضایتی و چه میدونم این داستانا. حالا فرهنگ چیه؟ ببینید من امید جان خیلی با خودم کلنجار رفتم که این زنگو به شما بزنم. توی مقطعی گفتم خب این کار خودزنیه، مردم تنها پناهشون شبکه‌ای شماست، درد و دل میکنن. اما من بذار یه مثال از خودت از فرهنگ بزنم. بله اجازه میدی؟ خواهش میکنم رفیق، حتما. امید جان ببین، شما توی برنامه‌ای بفرمایید شام به هر حال یه سمتی داشتی، بر اساس یه باوری که داشتی اومدی به این برنامه مسیر و خط دادی، برنامه رو به شکلی تعریف کردی که کف امتیازات شد 8.
یعنی اگر کسی امتیاز مثلا کمی میداد یا آدم بدجنسی بود یا پولپرست بود، خب یه خانم جوانی شرکت میکنه، نامزدی داره، بعداً توسط خانواده همسرش مورد شماتت قرار بگیره، تو رفتی بدجنسی کردی، طرف میومد از همه چیز ناراحت بود، ولی موقع امتیاز دادن عدد 8 رو میداد. شما به خودت حق دادی که به برنامه گرا بدی، مسیر بدی و ببینید خیلی طبیعیه بسیجی سپاهی هم به خودش حق میده رئیس باشگاه ورزشی بشه. شما همایون عزیز، من یه پرسشی ازت بپرسم. آخونده هم به خودش حق میده چون میگه من احکام الهی رو دارم عنوان میکنم، بزنه مردم رو سنگسار کنه. توجه میکنی اون چیز، ببین حق وقتی به خودت میدی و یه باوری داری و میای مسیر میدی به جامعه، این میشه فرهنگ. بله. اندازه موهای سرت میتونم برات مثال بزنم که فرهنگ چیه. ما همه میدونیم دروغ بده، خیلی عصبانی میشیم دروغ بشنویم ولی دروغ میگیم. ما همه میدونیم رژیم درست چیه ولی اکثرا اضافه وزن داریم. ببین اون چیزی که همایون عزیزم، میگن نسل آگاه نسل ضد جانم. همایون جان، اگر انتقادت رو یکم کوتاه‌تر نگه داری یه فرصتی پیدا میشه من هم یه پاسخ بدم و بریم سراغ ادامه تماسا. حتما. آره لطفا. من میخواستم بگم انقلاب 57 یه انقلابی بود که بیشتر از اینی که انقلاب نارضایتی باشه یه انقلابی بود که ریشه در فرهنگ داشت. ببین باز هم یه مثال خیلی کوتاه دیگه بزنم. فرهنگ اون چیز، این همه سال شماها برنامه ساختید، یه دفعه گفتید کسایی که اونجوری بیرحمانه داریم گوش میکنیم کوروش جان، من صحبت‌های شما رو دارم میشنوم، اگر بتونیم به جنبندی برسیم. کوروش مثل که از دست دادیم و کوروش داری صدای منو؟ نه. خب ببین کوروش عزیزم، اما از این مقایسه‌ای که شما کردی خیلی با هم دیگه فرق داره. یه شماره جدید من خدمتتون اعلام بکنم، 2044 2046 100 817 شماره جدید شماره تماس تازه هستش. میتونید زنگ بزنید رو خط برنامه بیاد با این شماره 2044 2046 100 817. بله میتونید رو خط برنامه با هم دیگه گفتگو کنیم. همایون عزیز دوست داشتنی، کاراکتر طغرل یک کاراکتر تلویزیونی هستش و روی اون برنامه صداگذاری میکنه و تلاش میکنه که یک نمکی برنامه اضافه کنه و اشتباهات شرکت کننده ها رو هایلایت کنه، مثل هایلایتر هایلایت میکنه. اینی که شما شخصیت تلویزیونی طغرل رو با بسیجیایی که با ساچه میزنن چشم مردم رو اعدام میکنن، تجاوز میکنن، سنگسار میکنن، اینو مقایسه میکنین، یکم عجیب و دور از ذهنه. بعدم طغرل موقعی که دوستان دارن امتیاز میدن، موقعی که دارن تو برنامه شرکت میکنن، اونجا حضور نداره. اونا هر کار بخوان جلوی دوربین میکنن، هر امتیازی بخوان میدن. طغرل بعدن روش صدا میذاره، طغرل اصلا اونجا نیستش. این نحوه کار طغرل، این هیچی، این به کنار. بعدم ما وقتی میگیم 57 شما میگی این انقلاب که من بهش میگم شورش، از فرهنگ مردم بلند شده. اون موقع فرهنگ مردم دوستی بود، مهر بود، هر کس به کیش خود بود، چادرشو سر میکرد میرفت مسجد، عرق خورد لباسشو میپوشید شب میرفت کاباره عرقشو میخورد. این فرهنگ جامعه بود، فرهنگ عمومی بود. عیسی به دین خود بود، موسی به دین خود بود، هیچ کس به کسی کار نداشت. حکومت سعی نمیکرد سلیقه خودش، خواست خودش رو تحمیل بکنه به جامعه، همه رو آزاد گذاشته بود. و اگر ما میگیم 57 کسایی نیستن که سال 57 بودن و زندگی میکردن، نه، کسانی که در سال 57 به خودشون اجازه دادن ناآگاهانه بریزن توی خیابون، مملکت رو به آشوب بکشن و اصلاً تفکری نداشتن که چه اتفاقی داره میفته. منطقه تو شرایطی، کشورهای همسایه تو شرایطی هستن، ما تو چه شرایطی هستیم، دشمنای میهن کیا هستن، کیا چشم دوختن به آینده ایران که به تباهی بره، ریختن تو خیابون کاری که الان میگن ما اشتباه کردیم، نمیدونم گول خوردیم و خیلی ساده کنارش عبور میکنن. من 3-4 تا برنامه پیش اعلام کردم، به خودم قول دادم دیگه 57 یا گیر ندم چون دربارهشون زیاد صحبت کردیم، اما خب گویا نقل تمام محافل هستن عزیزان با کاری که کردن. یک جریان میهنسوز، ملتکش و آینده ویرانگر به نام 57 افتاد به جون ما و بله که باهاش زاویه داریم. من اگه امروز اینجا نشستم، من اگه بیشتر 27 سال از عمرم تو غربت زندگی کردم، به خاطر همون جریان 57. اگه من تو میهن خودم نمیتونم کار کنم، زندگی کنم، برم بیام، برای همون جریان 57. و شمایی که برنامه رو دارید تماشا میکنید، دلت پر کینه دارید، بغض داری، نارضایتی داری، حسرت تو سینت هستش، برای همون جریان 57. حق بدید اگه کمی از دستشون ناراحت باشیم.
علی آقا ببخشید شما خیلی ساکت موندی. من این تماس رو بگیرم از شیروان، به همون زنگ زد نادر جهانبانی. نادر جان درود بر شما، رو خط برنامه هستین. آقای جهانبانی الو سلام. به روی ماهتون. حال شما خوبه؟ سپاسگزارم. شما خوب هستین؟ درود بر شما و درود به شما. علی آقای درود به شما. درود. من می‌خواستم راجع به مذاکرات صحبت کنم. لطف می‌کنید قربان. در حدی نیستن که بخوام با آمریکا مذاکره بکنن. اون چرا آقای عراقچی که 2 کلاس سواد هم نداره، نمیدونه حرف بزنه و فقط میگه بزن. آخه این در حد یه آدمیه که مثلا وزیر امور خارجه یک کشور بشه و فقط بلدن اینا سر از آن نشده ملت رو اعدام بکنن یا یه کاری بکنن که طرف از فقر و نداری بنزین بریزه رو سرش. فقط این چیزها رو اینا میتونن انجام بدن. یعنی هیچ کار بلد نیستن. یا اینکه یه کسی مثل نادر جهانبانی عزیزه که نادر سفیر جان. نادر اینا رو ما همه میدونیم رفیق. تو راجع به مذاکرات میخوای صحبت بکنی. آینده مذاکرات رو چطور میبینیم با توجه به اتفاقاتی که افتاده، حرفایی که زدم؟ ببین با وضعیتی که اینا درست کردن اصلا ملت رو افسرده کردن با این تابلوهایی که زدن. رئیسی که مثلا الو داریم گوش میکنیم. ملت اونقدر درگیر خودشون هستن که این کاری کردن که یه لحظه با مادرم صحبت کنیم. الو سلام خانم درود بر شما. سلام. خیلی ممنون. من شب روز پیش تلویزیون شما نشستم. دست شما درد نکنه. اینا یه سرهم میکنن، اینا یه کارای سرهم میکنن. اصلا اینا هیچ کاری نمیکنن، هیچ کاری از فقط سرکاری و دروغ، شما دروغ به مردم تحویل میدن. مادرم شما اخبار مذاکرات رو دنبال میکنید، گوش میکنید؟ بله خیلی گوش میکنم. فکر میکنید چه اتفاقی میفته؟ اصلا به درد ما میخوره مذاکرات یا نه، یا چه فکری میکنید راجبش؟ فکر نکنم داداش جان. الان چند هفته میرم کاری کردن سرم عزیزم. نه قربونت برم، نه هیچی. همینطوری را برو نگاه کن، دنبالش نگاه کن. اینا هیچ کاری نمیکنه، فقط میایه دهنشو گشاد میکنه. یه چیزی مونده، یه کاری میخوایم بکنیم، هیچ کاری هم نمیتونن. فقط نشستن مثل همون ظریف بی وجدان دروغ بگن. دیروز انقدر دروغ گفت من میخواستم برای اونا صحبت کنم. دروغ نگو با مردم. تو ایران رو به پناه دادی به چیز همون یه ماهی قزلالا نمیبینیم، همه رو دریا چین دادی، همه چیز دادی، میخوای ایران رو درست کنی. شما هیچ نمیتونی. دور از جان شما هیچ غلطی نمیکنی، فقط ایران رو به بدبختی کشیدی. مادر جان زمانی که این آخوندا داشتن میومدن سر کار که حکومت رو در دست بگیرن، شما چند سال داشتید؟ من اونجا 22 سال، یه بار دیگه هم برای شما زنگ زدم. اونجا 22 سال بودم. 22 سالتون. بعد بابا ما اینا. پس شما هم از جوونی چی نفهمیدین؟ هیچی نفهمیدیم. فقط همون 20 سال از زمان شاه یه لذتی بردیم دیگه. از اون موقع به بعدم الان 60 و چند ساله دیگه هیچ لذتی نبردیم. نه بچه هم آوردن، نه ما الان شما خواستتون چیه؟ چه آرزویی دارید؟ چه رویایی در سر دارید؟ سر شاه بیاد مثل قدیما درست کنم، مثل زمان شاه. باز یک بچه ها ما ببینن که ما براش تعریف میکنم، میگم اینجوری بود اونجوری بود، به مردم خوش میگذشت، به مردم خوب بود. بچه ها ما ببینم. بله متوجه شدم. خیلی سپاسگزارم. فقط برای دزدی ما اینا اومدن. خیلی سپاسگزارم از تماستون. خیلی ممنون. خیلی سپاسگزارم. علی آقا نظر شما راجع صحبت چی بود؟ خب به هر حال می‌بینیم دیگه با مردم میدونن و خیلی هم پیگیرن. ساده دل و صاف و صادق و بیریا و حرف دل بزنن. اینا خیلی هم فروتنی کردن، گفتن من نمیدونم و من بی سوادم، ولی خب ظریف و آخرین اظهارات ظریف و همه رو میدونستند و تحلیل میکردن.
من راجع به صحبت اون دوست اولی که زنگ زد و نقد داشت به شما اگه اشکال نداره با یه اختلاف نظری پیدا کنم با من. آره سر اون عالیه. فرهنگی که گفتی فرهنگ مردم چی بود، ولی خب واقعا من با ایشون موافقم. انقلاب 57 یا شورش 57 بخشش فرهنگی بود، یعنی شاید ضد فرهنگ بگیم بهتره، چون اون آدم هایی که در واقع اون اعتراض رو کردند و اون مملکت رو به اون وضع انداختند واقعا مخالف بعضی از مظاهر مثلا آزادی زنان در ایران بودن، واقعا بود. یعنی بعضیا انگیزشون این بود که چرا زنان حق رأی دارن، چرا زنان راحت میتونن مثل مردا کار کنن. تمام جامعه هم اینو نمیگفتن، ولی من راجع به اون آدم‌هایی که این انقلاب رو رقم زدن میگم دیگه، کم هم نبودن و در واقع مخالفتشون با اون اقداماتی بود که شاه کرده بود، به زنان آزادی داده بود، جامعه به لحاظ اجتماعی جامعه آزادی بود، هیچ کس در ایران بر اساس در واقع باور دینی مذهبیش مورد تبعیض قرار نمی گرفت، هیچ از این مسائل وجود نداشت در ایران و اونا به علیه این قیام کردند، اون آدم هایی که قیام کردند. برای همین یه جورایی فرهنگی و حالا ضد فرهنگی میتونی اسمش رو بذاری، ولی خب مخالفت با اون یه آزادی بیانیه. من نمیدونم دوستانی که مثلا نقد میکنن که چرا با 57 یا مخالفت میکنی، در واقع اشتباه اونها رو و الان پافشاریشون بر اون اشتباه رو داریم نقد میکنیم. بله. یعنی اگر از کسانی که اون نسل بودن 20 ساله بوده 30 ساله بوده و در تظاهرات شرکت کرده اصلا از روی ناآگاهی یا فریب خورده هرچی، ولی الان نظرش اینه که چه اشتباه بزرگی و میخواد هر جوری شده جبران کنه. بله. اونا خب خیلی محترمم. من فکر میکنم خیلی از نسل اون 57 که الان موندن واقعا همین جوری همین فکر رو میکنن، چون امکان نداره شما این وضعیت مملکت رو ببینی، وضعیت بچه‌ها و نوه‌های خودت رو ببینی و راضی باشی از اون اتفاق، امکان نداره. ولی خب یه اقلیتی هنوز وجود دارن که دفاع میکنن از اون اشتباه و از اون خودکشی دست جمعی ما ایرانی‌ها و اونها جای نقد داره طبیعتا. یکی از همین 57 زنگ زد و برنامه میگه اون موقع ما جرأت داشتیم رفتیم انقلاب کردیم، شما اگه جرأت دارید برید انقلاب کنید. ولی فراموش کرد که اون موقع پادشاهی بود که ملتش دوست داشت و نمیکشت. اینا یه سری نیرو اشغالگر هستن که اصلا مردم براشون مهم نیستن و همه رو میکشن. به این چیزا اشاره نمیکنن. سپاسگزارم از توضیحات علی آقا. مخالفتم جذاب بود این سری. ضد فرهنگ بود واقعا، به نکته خوبی اشاره کرد. قضیه فرهنگی نبود، ضد فرهنگی بود. ضد اون فرهنگی که در واقع آورده بودن. درسته. خانم مریم به همون زنگ زدن از کرج، اما پیش از اون من شماره تماس رو یک بار دیگه براتون بخونم رفقا. 2044 2046 100 817 شماره تماسی که میتونید زنگ بزنید روی خط برنامه بیاد، به ویژه هم میهنانی که از درون میهن تماس میگیرن. خانم مریم درود بر شما، صداتون رو از کرج میشنویم. سلام. به روی ماهتون خانم. درود به شما. درود به شما. درود به شما. علی آقا پسرای منی. درود بر شما. کوچیک شما. آقایی. مخلص. من تو زمان جنگ 8 سال تو منطقه جنگی بودم با شوهرم، با 2 تا بچه کوچیک، یکی بچه 2 ساله یکی 9 ماهه. من خدا حفظت کنه مادر. تو منطقه جنگی بودم چون جایی نداشتم برم، کسی کاری نداشتم، به خاطر همون پیش شوهرم موندم اونجا. جنگ تموم شد من اومدم. من یه پسر بزرگ کردم فرستادم سربازی، تو سربازی تهران تو پادگان امام خمینی سربازه، چون هیکلش خوب بود سرباز شد. اونجا مجروح جنگی شد، یه پاشو از دست داد. تو ماموریتی که برمیگشت با یه سوار تک موتور بود، یه ماشین اومد بهش زد، یه پاش کلن خورد شد. 15 روز تو بیمارستان خوابید. بعد 15 روز فرستادم خونه، 15 روز استراحت کرد، رفت شکایت کنه. فرماندهش بهش گفت آقا شکایت کنی باید تمام بقیه سربازی یه پایه با یه پا اینجا چیز کنی، نگهبانی بدی، نمیتونی شکایت کنی. آقا 3-4 روز قبل تلویزیون ایران مصاحبه میکرد با یه آقای خیری که خیری میگم من 10 تا درمانگاه و مغازه و اینا مسجد مدرسه بخشیدم. یه خونه دارم تو تهران که نمیتونم بگم چقدر
ارزش داره. میخوام ببخشم پسر من توی بیابون زندگی میکنه با یه پا، یه زن و یه بچه که نمیتونه اجاره خونش بده، ماهی 6 میلیون و 500، یعنی تو بیابونه، چون پولی پیش نداره بده. صابخونه تا برج 4 بهش اجازه داده بمونه، بعدا بیرونش کنه. خانم آقای خیری که یه خونه تو تهران داره 10 تا درمانگاه ساخته، مدرسه ساخته، نمیتونه با بچه من کمک کنه؟ مریم جون آخه یه چیزی هستش، اجازه ببینید، آخه خیرین هم اجازه من تلویزیون منو گوش بدید، خیرین مگه چند نفر رو میتونن کمک بکنن؟ من خیلی متاسفم همین شرایطی برای پسرتون از پاشون هم از دست دادن و مشکلات این گونه دارن، اما حقشون رو باید از دولت بگیرن دیگه. یک متولی داره کشور و جامعه به نام دولت یا حکومت که یک سری برنامه‌ها رو تعریف کرد و دوستایی که از کار افتادن یه سری قوانین رو تعریف کرد. مگه میشه علی آقا کسی که یه پاشو از دست داده فرماندهی به زور باید واسه یه پای نگهبانی بدی؟ مگه نظام پزشکی نداره؟ مگه من نمیدونم قضیه از چه قرار میشه؟ توضیح برام بدی لطفا. حالا زور میگن، ممکنه بگن، ولی خب حق قانونیشو باید بره دنبال کنه و شکایتی که اگر داره باید انجام بده و طبیعتاً اما محتمله که جمهوری اسلامی به هر حال بعضیا این کارا رو بکنند و زور بگن که اگه این کارو کنی تهدیدش کرده باشن. ولی در تایید حرف تو خیر نمیتونه همینجوری در واقع به همه که این کار رو نمیکنه. حالا بعضی خیرها ممکنه این کار رو بکنن، ولی این وظیفه در واقع تامین اجتماعی، کسی که اصلا دوره خدمت سربازی آسیب دیده، وظیفه همون یگانیه که این سربازی رفته که در واقع براش حداقل مسکن رو نمیدونم تامین اجتماعیش رو تامین کنن. عجیب غریبه. و ما شاید تعداد خیرین دست به جیبمون که دارن میتونن کمک بکنن شاید تو کشور 10,000 نفر، 20,000 نفر، 30,000 نفر، 100,000 نفر باشه. ما 80 میلیون زیر خط فقر داریم. چجوری میشه رسیدگی کنه؟ بعد خودمون این همه ثروت، شما خودت فرزندت که الان میگی تو بیابون داره زندگی میکنه با یه پا، از اون نفت، از اون معدن طلا، از اون معدن مس، از اون معدن آهنگ، از منابع کشور سهم داره، حقشه. چرا نمیریم بگیریم؟ بعد باید زنگ بزنیم بگیم یه خیر حالا اونجا مدرسه ساخته چرا بچه من نداده؟ خب بچه شما حق خودش رو میتونه بگیره، حق داره تو این کشور. من، شما، هممون. خانم پروین به همون زنگ زدن از کرج. دوباره خانم پروین درود بر شما، رو خط برنامه هستیم. درود بر شما جناب آقای امید درود و همینطور علی آقای حمید. درود بر شما. در مورد مذاکرات هسته‌ای که صحبت امشبتون هستش، بحث امشبتون هست، خلاصش همون چیزی میشه که اون خانم 60 و چند ساله که از شیروان تماس گرفته بودن و گوشی رو از پسرشون گرفتن، خیلی خیلی عالی، جامع و خلاصه گفتن که به جایی نمیرسه، چون توی این چند هفته مگه به جایی رسیدن؟ مگه تونستن مشکلی رو حل کنن؟ مگه تونستن روزانه امیدی یا کورسوی امیدی رو برای مردم ایران به نمایش بگذارن؟ چه هیئت جمهوری اسلامی و چه هیئت امریکایی. در مورد عمده صحبت من خیلی سریع صحبت میکنم که نوبت بقیه برسه. عمده صحبت من در مورد اون آقایی بودش که داشتن در مورد انقلابیون 57 صحبت میکردن که آقای علی حمید گفتن که با نظر ایشون موافقن به صورت کلی و جنرال، که من به شدت مخالفم به دلیل اینکه ایشون داشتن فلسفی صحبت میکردن، ایشون اصلا منطقی صحبت نمیکردن. منطق اون چیزی هستش که ما میبینیم، عقل داریم، شعور داریم، فهم داریم، درک داریم از شرایط، از جو جامعه و از اوضاع مملکتمون که الان یک ایران نابود جلوی چشممون هست و واقعا نمیتونیم زندگی کنیم به هیچ عنوان. چرا بیایم وقتی که میگن که الو؟ بله یه لحظه صداتون رفت خانم، الان داریمتون دوباره، ادامه بدید پروین جان. بله خواهش میکنم. وقتی که میگن که ضد فرهنگه، خب ضد فرهنگ بوده، دلیل نمیشه که حرف ایشون از لحاظ فلسفی وقتی داره صحبت میکنه یه چیزی رو به یه چیز دیگه ربط میده. مگر اینجا دادگاهه؟ ربطش رو من تایید نکردم، من اصلا چیزی رو تایید نکردم. من گفتم موافقم که این به هر حال اون اتفاقی که سال 57 افتاد بخش زیادیش فرهنگی بود و اینکه حالا میشه راجبش حرف زد، ولی من حرفایشون رو اصلا به قول خودتون
نوع ضد فرهنگ. حالا ضد فرهنگی مردم بله، به دلیل اینکه مردم اونقدر سواد اجتماعی بالا نداشتن که بتونن این رو هضم کنن، انقدر اداپت نشده بودن با شرایط اجتماعی و فرهنگ. قطع شد این دفعه پرمین خانم. سوادم داشتن. آخه خیلی از کسایی که رفتن پشت خمینی سواد داشتن. دانشگاه تهران درس خونده بود، دانشگاه علی آقا لزوما هر کسی که مدرک تحصیلی داشته باشه با سوادی نیست. خب نه کاری ندارم، سواد دانشگاهی داشت، خب آکادمیک شاید، ولی شعور اجتماعی، فهم، درک از موضوع، تحلیل درست از جامعه و مسائل روز شاید نداشتن. واقعا تحلیل درست نداشتن. الان میتونیم بگیم به تاریخ رو از چه میدونم از آخر به اول نمی‌نویسن. اون موقع در واقع این تحلیلشون اشتباه عذاب در اومد. حالا کاری ندارم، ولی به هر حال آدمای بی سواد که سر از روی ناآگاهی رفته باشن، نه، اینا باور داشتن که آقا شاه این آزادیایی که به زنا داده بده، خب، و برای همین اومدن جلوش وایسادن، تظاهرات کردن. بعضیشون انگیزشون این بود، فکر میکردن خب شاه ارتباطش با آمریکا بده، ما نباید با آمریکا دوست باشیم، ما باید دشمن آمریکا باشیم، ما باید دشمن اسرائیل باشیم، ما باید با همه دشمن باشیم، ما باید عاشق شوروی باشیم، ما باید عاشق آرمان فلسطین باشیم. اینا اینجوری فکر میکنن، رفتن انقلاب کردن. اینجوری بود دیگه. این حالا اسمشو میتونی بذاری ضد فرهنگ، ولی این به هر حال یک تفکری بود. چپ‌ها، اسلامگراها، همه اینا، نهضت آزادی، همه اینا در این با هم متحد بودن. حتی جبهه ملی، مثلا سلامتیان و نمیدونم اینها آدمای جبهه ملی بودن که اینا میرفتن توی سوریه به گفته خودشون آموزش نظامی میدادن با فلسطینیا که بعداً برن با اسرائیل بجنگن. یعنی حتی اونایی که اسم در واقع ملیگرایی ایرانی رو یدک میکشیدن مثلا، میرفتن و آرمانشون این بود و طرفدار این بودن که ایران رو در مقابل آمریکا و اسرائیل و غرب و همه اینها قرار بدن برای یه آرمان مهمی که هیچ ربطی به ملت ایران نداره و اتفاقا علیه منافع ملی ایرانه. این من بهش میگم حالا این یه چیز فرهنگی بود، حالا تو میتونی بهش بگی ضد فرهنگی، ولی من حرف اون آقا رو اصلا تایید نکردم. بله، نتیجه‌ای که می‌خواست بگیره رو تایید نکردم. من با شما مخالفتی نمی‌کنم. مخلصی. با کوروش صحبت بکنیم، از تهران بهمون زنگ زده. کوروش جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما. درود به شما. ما با هم پیشتر صحبت کرده بودیم کوروش جون. خواهش ازت میکنم منو بگیر. امکانش نیست برام از اینجا کوروش جون. خیلی خوب. ببخشید. کردم از به بچه‌ها میگم بگیرن، شما بفرمایید. کردم از عقل سوالی که بگو ایمان چیست. عقل بر گوش و دلم گفت که ایمان ادب است. آدمیزاده اگر بی ادب است انسان نیست. فرق ما بین بنی آدم و حیوان ادب است. من از تمام هموطنای عزیزم دست تک تکشون رو میبوسم. نیان در یخچالشون رو واکنن بگن آقا ما چیزی نداریم. مگه کسی چیزی آورد گذاشت تو یخچال شما؟ آخرش در پایان آقای قالیباف اومد گفت منم یخچالم وا کردم چیزی توش نبوده. برنیاید این دو کار از هیچ فرد. مردی از نامرد و نامردی ز مرد. مردا بلد نیستن نامردی کنن، نامردان بلد نیستن مردی کنن. آن که میگوید منم هرگز من نشد. من بگم منم، من میگم بی خود میگی. آن که میگوید منم هرگز من نشد. دانه او قابل خرمن نشد. من نشو با ما بشو تا من شبی. خوشه شو تا قابل خرمن شبی. حرفی که آقا امید میزنه میگه دست هم دیگر رو ول نکنین، ما ول میکنیم. بابا بیا بیرون، نترس. امام خمینی گفت همه با هم باشیم. مرگ میترسیم. کوروشون خمینی حرف زیاد زد. گنده تر نیستیم، از احمد خمینی گنده تر نیستیم. مردم بیاین بیرون برای کشته شدن. بیاین بیرون واسه کشته شدن. بینیم کی رو میبره. اون کسی که رفت زندانی شد برای من رفت، برای تو رفت. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. اینا رپ دارن میکشن. آقا برای چی؟ برای کی؟ برای اینا رفتن. آقا اینا که میبینین دارن تلفن صحبت میکنن قطع میشه.
شارژ تلفن، ما تو گداخونه زندگی میکنیم. من دارم صحبت میکنم، 4 شب پیش با صحبت کردم، گفتم من کوروشم، گفتی که بیمه ای، گفتم هیچی نیستم، هیچی هم ندارم توی زندگی، هیچی. الان با موبایلم صحبت میکردم، داشتم با شماره گرفته بودم قطع شد، الان با تلفن خونه گرفتم، گفتم آقا منو زودتر بذار تو خط، من موبایلم شارژش تموم شد. زد آقا قطع فلان، دوباره زدم دیدم نمیگیره شما رو. اینا که قطع میشن بیان بگن که آقا دولت قطع میکنه. گداخونه است دیگه، 300 تومن میشه شارژ. خداحافظ تهران. کوروش جان دورت بگردم، من همسایه کاری آقای فریبرز عباسی، پدر آقای عباسی بودم. بله بسیار عالی. منو کاملا میشناسه، شماره منو به ایشون بده، بگو و خودت با من یه تماسی بگیر. آقا برای چی میگین ما اللهم صل علی محمد و آل محمد و آل فلان، هی میان میگین چیکار کنین؟ آقا صلوات میخوایم بفرستین، صلوات جدید اسلامی ایرانی، اللهم صل علی محمد رضا شاه و آل محمد رضا شاه. مرسی کوروش عزیزم، من خطام خیلی پره، اگه اجازه بدی بقیه بچه‌ام تو برنامه بتونن سهمی داشته باشن برای گفتگو. من دستتون دم شما گرم، خیلی سپاسگزارم ازتون و اینکه با ما تماس میگیرید. علی آقا ببخشید الان میام پیشت، با کیا صحبت کنیم از تهران بهمون زنگ زده. کیا جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. الو سلام. درود به روی ماهت کیا جان. خوب هستی امید جان؟ دورت بگردم، سپاسگزارم. امید جان، این آقایی که الان دارن صحبت میکنن که قبل از من بودن که بریزید تو خیابون اینا، بله. این بالا دوره شاه بود. خب من نمیخوام بگم شاه هم آدم خوبی بود و شاه هم باید میکشت. شاه هم مثل همینا که همه رو کشتن، همه جوانای ما رو کشتن. من یه 60 ام، 42 سالمه، هیچ خوشی ندیدم، نتونستم زن بگیرم، نتونستم تشکیل زندگی بدم، فقط کار کردم. الانم اگر 100 نفر بریزن تو خیابون میریزم ولی یه چیزی بهت بگم، اینا توی آب ما، نمیدونم توی خون ما بی غیرتی رو ریختن. مردمان ایران، مردهای ایران دیگه غیرت ندارن. یعنی من کسایی رو میشناسم که دیگه میبینه که خودش زنش و دخترش و خیلی کارهای کثافتکاری دارن میکنن، عین خیالشون هم نیست. از ما دیگه هیچ آبی داغ نمیشه. همه بگید. کیا جانم آیا یعنی این مردمی که میگی، اگر من میگم اگر شاه مملکت ما رو دوست داشت میکشت، آقا 1000 نفر رو میکشت، 2000 نفر رو میکشت. شاه مردم رو دوست داشت و مملکتش هم دوست داشت، فقط خون و خونریزی رو دوست نداشت و پایه های سلطنتش رو خون مردم بنا کردن رو دوست نداشت. اینا الان با خون و خونریزی ما رو نگه داشتن. این موندن اینا رفتنیه برادر من. بعدم کیا وقتی میگی مردم بی غیرت شدن، زیاد دور نمیرم، برمیگردم به 3 سال پیش، سال 401. چه کردن مردم با دست خالی؟ اون گل دسته های باغ میهن چی جوری پرپر شدن، چی جوری سمت گلوله دویدن، چه جوری سپر بلای همدیگه شدن، چه جوری به رعشه افتاده بود تمام بدن جمهوری اسلامی از این همه جسارت، از این همه سلحشوری، جان برکفی، ایثارگری برای همدیگه. نزنیم این حرفو، نگیم. خاک یه سری بچه‌ها اون هنوز خوش نشده، یه سری بچه‌ها هنوز زیر تیغن، یه سری بچه‌ها هنوز پای اعدامن، زیر حکمن. به خاطر من، به خاطر تو، به خاطر آزادی میهن نزنیم این حرفو. آره من قبول دارم یه سری هم میهن‌ها کم لطفی کردن، نیومدن پشت این بچه‌ها وایسن، اینو من قبول دارم، ولی نمیتونیم بگیم ملت ایران غیرت ندارن و بی غیرتی کردن. ما روزانه داریم کشته میشیم به انواع گوناگون. ما از سال 57 تا الان داریم برای زندگی کردن میجنگیم. خیلی شجاعن بچه‌ها، خیلی غیرت دارن که سر پا موندن، ولی بله ناملایمات روزگار دست از سر ما بر نمیداره. علی آقا نظر شما رو در این مورد دوست دارم بشنوم. من راجع به بحث شاه باید میکشونه که خیلی به نظر من واقعا بی‌انصافیه. شما حساب کنید، من خودم یه روز تو عصبانیت این حرفو زدم که ای کاش یه اتفاقی میافتاد 80 میلیون راحت میشدن، اما خب آخه شما تصور کن 500 میلیون هموطن تو اومدن ریختن تو تهران تظاهرات علیه تو و میگن مرگ بر شاه. خب
طبیعیه. خب میگه اینو میخواین و بقیه مردم ساکتن، یعنی اون بخش خاموش جامعه هم نیومدن در دفاع از شاه در واقع تظاهرات کنن، نیومدن حمایت کنن که بگن اینا اقلیتن. این اتفاق نیفتاد. شاه به این نتیجه رسید، حالا بیمار هم بود، که من نمیخوام میرم و رفت و در واقع حکومت رو داد به یکی از مخالفای خودش، یعنی این به شاپور بختیار که مخالف شاه بود تا سالها. و از این جهت به نظر من این طرح این مسئله خب خوب نیست. خود شاه حتی در کتابی که بعداً در تبعید هم نوشته این رو نوشته که من اصلا باور نداشتم که سلطنت رو در واقع بر روی خون هموطنانم بخوام نگه دارم، ولی خب پایبند بود و میدونست که مردم پشیمون خواهند شد و همونهایی که در واقع اون شورش رو رقم زدند. امیدوار بود که این اتفاق زودتر بیفته. حالا این همه سال طول کشید و از این جهت به نظر من طرحش خب درست نیست. توی عصبانیت حالا دوستمون یه چیزی گفتند راجع به اون بحث که به هر حال غیرت ایرانی ها، با تو کاملا موافقم. این همه جوانات تو خیابون بودند، نوجوانهای ما، جوانهای ما، و این همه هزینه دادن و طبیعتا خیلی هم با غیرتن. دم شما گرم علی آقا، سپاسگزارم. با خانم ایران آزاد صحبت بکنیم، از تهران بهمون زنگ زدن. خانم درود بر شما، شبتون آروم، رو خط برنامه هستید. سلام امید جان، شبت بخیر باشه. به روی ماه تو خانم، درود به شما. نمیدونم اونجا اینجا آره دیگه خانم، الان ساعت 7:01 شب. امید جان من دو شبه دارم به شما زنگ میزنم ولی راستش نتونستم باهاتون صحبت بکنم. شرمندگیشون واسه ما، ببخشید. من پوزش میخوام. من با این آقایی که الان زنگ زدن گفتن موافقم، ولی نه اینکه ایرانی‌ها بی غیرت شدن. ایرانی‌ها رو جوری بار آوردن که دقیقاً مثل قیامت شده. الو داریم گوش میکنیم خانم. هر کسی تو ایران دیگه به فکر خودشه. شما اینجا نیستی، نمیبینی مردم دارن چجوری با هم زندگی میکنن. ولی من یه ماجرایی رو برای شما توضیح بدم. میخواستم میگم دو شب پیش باهاتون صحبت بکنم ولی نشد. یکی از بستگان ما توی مشهد قرار بوده یه عملی انجام بده، ولی خب پولش الان میدونین دیگه، دکترا قبل اینکه بخوان وقت عمل بدن میگن حتما باید یه پولی رو جداگونه به صورت دلار یا طلا برای ما بیاری، سکه منظورمه. این بنده خدا پول نداشت بخواد بره عمل بکنه. گفته بود اگر میخوای من عملت میکنم ولی یکی از کلیاتو به جای پولی که میخوام برمیدارم. من میخوام بدونم اون پزشک نمیگه که آیا من خودم 1 ثانیه دیگه زندم یا نه؟ خانم این پزشک رو میشناسید شما؟ من اسمشو نمیتونم بگم ولی دقیقاً این موضوع اتفاق افتاده. نه این اسم مشخصاتشو هر طور میتونید به دست ما برسونید، ما یک بیماری بفرستیم اونجا ببینیم واقعا چی میگه. اعضای بدن میگیره که عمل بکنه، همچین کسی باید معرفی بشه واقعا اگه هست. یه چیز دیگه بگم به شما. من خودم چند وقت پیش، یه دختر 35 سالم، چند وقت پیش رفتم دکتر پیش یه خانم دکتری توی دور میدان ولیعصر مطبشونه. به من گفتن که من رفته بودم همینجوری یه چکاپ که ببینم مشکلی نداشته باشم. به من گفتن که خانم تو کیست داری، باید عمل کنید، 1-2 سال دیگه باید بیای کل رحمتو بردارم، نمیدونم این کارو بکنی اون کارو بکنی، حالا اینقدر بریز به حساب، من بهت یه داروهایی میدم که شاید نکشی به عمل و اینا. ولی من رفتم یه چند تا دکتر دیگه گفتن خانم سالمی، برو از اون دکتر شکایت کن که به تو گفت باید بیای عمل کنی تو این سن، مجرد رحمتو برداری. بله و این رو قطعا اینا رو باید خانم گزارش بدید، آگاهی رسانی کنید، به دیگر هم‌میهنان بگید این دکتران رو بدنام کنید که اصلا برن یه شغل دیگه برای خودشون دست بکنن. این دکتر رو دارم میبرم. برای ما هم بفرستید خواهش میکنم. حتما برای ما بچه‌ای هستن که به صورت بیمار بخوایم بفرستیم پیششون ببینیم چی میگن، یه گزارش تهیه کنیم ببینیم چیکار میتونیم بکنیم. شما سرنوشت مذاکرات رو چطور پیش بینی میکنید؟ حالا من زیاد وقت شما رو نمیگیرم. من اصلا آدم سیاسی هم نیستم. تو این چیزا هم راستشو بخواین علمی ندارم. خانم ببخشید من یه پرسشی از شما بکنم پیش از اینکه ادامه بدید. بالا پایین شدن قیمت دلار تو زندگی شما تأثیر میذاره؟ خیلی تأثیر داره. بی ارزش شدن پول ملی تو زندگی شما اثر میذاره؟ ببینید آقا من بی اعتبار شدن پاسپورت ایرانی، اجازه بدید یه پرسش، بی اعتبار شدن پاسپورت ایرانی که هیچ جاراتون نمیدن تو زندگی شما اثر میذاره؟ آقا امید یه چیزی من به شما بگم. سیاسی خانم.
همه این مسائل رو میدونم خب، ولی میخوام یه چیزی به شما بگم. مردم ایران رو یه جوری بار آوردن دیگه به هم رحم نمیکنن. من دارم راجع به اون یه تعریفی داره. وای به حال بقیه مردم. بله من متوجه هستم. حالا این پزشکای ناجور همه جا پیدا میشن، اما وقتی یه نفر میاد یه سخنرانی میکنه، قیمت دلار بالا پایین میشه و اقلام ناپیدا میشه و دارو نمیتونی پیدا کنی، دکترا دارن با اینجوری برخورد میکنن، یعنی شما یه آدم کاملا سیاسی هستی خانم. تمام مسائل و ابعاد زندگی شما به سیاستگذاری‌های حکومت و مناسبات جهانی ربط داره. شما نمیتونی بگی من سیاسی نیستم. هیچ کس نمیتونه بگه سیاسی نیستم. وقتی زندگیمون داره با این سیاستگذارا بالا پایین میشه، چطور میتونیم بگیم سیاسی نیستیم؟ علی آقا خیلی ساکتی. به صحبت هم‌میهنان رو میشنم و به نظر من حالا بحث درمان و این واقعا این پزشکانی که این کارا رو میکنن، من نمیدونم اون قسمه که خوردن هیچی و چطور میتونن اصلا زندگی کنن و امیدوارم که هر کس با این همچین پزشکایی مواجه میشه، اگه حکومت و نمیدونم باندبازی و اینها باعث میشه که اونها در واقع اقدامی نکنند، ولی اینها رو در شبکه‌های اجتماعی به نظرم معرفی کنند و اجازه بدن که بقیه بدونند، بدنام بشن. همچین پزشکایی اصلا بدنام هستن و باید بدنام بشند و خب خیلی ناراحت کننده است. و علی آقا یک موضوعی هم من خیلی دوست دارم بهش اشاره کنم و این قضاوت کردن افراد جامعه‌مونه. ما بی غیرت شدیم، ما نمیدونم به هم رحم نمی‌کنیم، گرگ شدیم، همه اینها. ما ای کاش جامعه‌مون رو و مردم جامعه‌مون رو در یک شرایط نرمال ارزیابی کنیم و ببینیم چه خصوصیات اخلاقی دارن. الان جامعه ایران به باور من رفته تو حالت بقا. مردم دارن برای بقای خودشون میجنگن، برای اینکه این سقف بالا سرشون بمونه، بچه‌شون گشته نمونه، شکمشون سیری دارو بتونن پیدا کنن، دارن میجنگن. و وقتی شما وارد فاز بقا میشی، فاز زنده موندن میشی، یک سری اخلاقیات دیگه برات جایی نداره واقعا. یه سری چیزا رو نمیتونی نه اینکه نخوای، نمیتونی بهش برسی. وقتی بچت بدون شیر خوش نوزادت مونده رو دست داره گشنگی تلف میشه، دیگه اخلاقیات جلوتو نمیتونی بگیری که گردنبند یه نفر گردنش باز کنی یا نه. نیاز، مجبوری. ای کاش ما پای همدیگه بیستیم، این شرایط رو از سر بگذرونیم، یه حکومت ملی میهنی، دولت ملی میهنی بیاریم سر کار، بعد توی شرایط نرمال، توی شرایطی که همه چی سر جای خودش هست، هیچ فشاری روی هیچ کس نیست، جامعه رو بسنجیم، ببینیم اون موقع چه خصوصیات اخلاقی داریم، اون موقع ما چه مردمانی هستیم. ما همونایی هستیم که اگر غذا درست می‌کردیم، بوی غذا بلند می‌شد، باید حتما 2 تا بشقاب این خونه 2 تا بشقاب اون خونه می‌دادیم که خودمون راحت بخوابیم شب. ما همین مردمیم، با همین فرهنگ، با همین خصوصیات اخلاقی. الان زندگیمون سخت شده، الان عرصه بهمون تنگ اومده، ولی ارزشامون رو فراموش نکنیم، انقدر خودمون رو نکوبیم، انقدر خودمون رو نزنیم. دوست داشتم اینو بگم علی آقا، ببخشید. هومن بهمون زنگ زده از امارات. هومن درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام به دوتاتون. من سریع صحبت میکنم، لطف میکنی. کنار چند تا صحبت سریع داشتم. یکی در مورد مذاکرات میخواستم نظرم بدم. به نظر من به چند تا مورد بستگی داره. یکی گروگانهای اسرائیلیه که اینا باید تکلیفشون روشن بشه، اون تعدادی که مونده، و اینکه چند یکی از دلایلش اینه که به عنوان اهرم میخوان استفاده بکنن که مذاکرات ایران و آمریکا کشدار بشه. خب سوریه و حزب الله و یمن تقریبا حل شدن، ولی مذاکرات میره تو 2 تا فاز، کوتاه مدت و طولانی مدت. کوتاه مدتش برمیگرده به همین بحث تحریم‌ها، برگشت تحریم‌های سازمان ملل. بله. و طولانی مدتش هم برمیگرده به انتخابات دوره‌ای آمریکا که 2 مرتبه باید نماینده‌های مجلس رأی بیارن. بنابراین ممکنه که مدتی طول بکشه و حس ناامیدی توی مردم ما 2 مرتبه خیلی زیاد بشه، ولی سیاست همین جوریه. سیاست توش ناامیدی خیلی زیاد داره. در مورد مذاکرات این بودش. در مورد 2 تا از کسایی که زنگ زدن که بحث بی‌غیرتی و این که ما رو جوری بار آوردن که اینجوری شدیم. ببینین آلمان جنگ جهانی دوم کرد، نسل‌کشی کرد. ژاپن اینقدر زد آدم کشت. چین رفت تو تبت فلان کرد و و و و و. وقتی بیقانونی باشه، وقتی قانون نباشه، مثل همین چیزی که خود گفتی، میرن تو بقا. این ذات آدمی زاده. بعد معمولا خبرهای بد بیشتر جلوه میکنه. اصلا خبرگزاری، خبرها رو که گوش میدیم فقط خبر بده. اون ایکس و ایگرگ، اون مادر کسی، پدر کسی که دست یه نفر کوچیکی رو میگیره که هیچ وقت نمیاد تو تلویزیون پخش بشه، هیچ وقت نمیشنویم که بزرگاش کیان، آقای خادم
آقای علی دایی و یه سریای دیگه مثل اینا بولد میشن، ولی خبرهای بد بیشتر از اینا بولد میشن. برای همین انقدر تو سر خودمون نزنیم، انقدر زنگ نزنیم ناله کنیم، انقدر بگیم ما فلانیم ما بساریم. ایران تا حالا چندین بار از خاک سر خودش بلند شده. اینا بالاخره میرن و بالاخره درست میشه. مورد سوم هومن یکم سریعتر و کوتاه‌تر چون پایین رو برسم. 2 تا تماس از ایران دارم میخوام پاسخشون بدم. مورد سوم محیط توییتر رو که آقای علی توش خیلی فعال هست و دمش گرم که خسته نمیشه، یا یکی مثل آقای سپهری. ما نیاز داریم به برنامه شما که مفیدتر بشه، یعنی مثل برنامه‌های هارد تاک داشته باشیم. کسایی که تو توییتر انقدر فک میزنن و چهره سازی میکنن و اونجا 24 ما داریم جنگ و علمشنگ میبینیم، اونا رو باید تو تلویزیونتون بیاریم و اونا رو بحثشو بکنیم و اونا رو بهشون تهاجمی حمله کنیم. ما اصلا هومن خیلی ازت بهترین دفاع حمله است. آفرین ماریو زاگالو، یادش بخیر. خیلی ممنونم ازت و این دوستان رو البته همه رو که نباید بهشون تریبون داد و آنتن داد، هر خوزعبلی که میگن رو بخوای بیاری اینجا راجعش صحبت بکنی، اما یه سری چهرهایی که احساس میکنه آدم حرفی رو گفتن دارن، ما اتفاقا بارها دعوت کردیم اینی که بیای اینجا بشینیم و با مردم ایران مستقیم صحبت بکنی بی واسطه، یه جرأت عجیب غریبی میخواد که هر کسی ندارتش. علی آقا کوتاه اگه نگردی تلفن ایران جواب میدم. موافقم به هر حال، ولی بچه‌هایی که کسایی که توی توییتر، حالا توییتر سابق فعالن، خیلیشون فعال سیاسی هستند و در رسانه‌ها حتی در من و تو حضور دارن، میان حرفشون میزنن، ولی فکر می‌کنم منظور دوستان این بود که یه برنامه‌ای باشه که اون کسایی که تو توییتر هم بیان اون در واقع اون محتوای توییت هاشون رو در تلویزیون بگن. میتونیم بهش فکر بکنیم، ایده جالبیه. بچه‌ها یه سری به سمنان بزنیم تا برنامه پایان نرسیده. آقای نیکا شاکرمی بهمون زنگ زدن. آقای شاکرمی درود بر شما، رو خط برنامه هستید. الو سلام، خسته نباشی آقا امید. به روی ماهت. درود به تو رفیق. درود به تو. علی حمید خسته نباشی. مرسی. درود. من می‌خوام درباره موضوع برنامه‌تون صحبت کنم. لطف کنید. مثلا میگم این واسه این دولت واسه چی همش به ضرر مردم کار میکنن. این مردم همه میخوان چیز کنن، واسه این دولت خیلی اذیت میکنن آدم‌ها رو. آقای شاکرمی متوجه منظورتون هستم و دوست دارم راجع به آینده مذاکرات برام بگید. به باور شما، به دید شما، این رفتن آمدها، حالا دور دوم، حالا دور سوم، حالا دور پنجم، به کجا میخواد برسه؟ نه این مذاکرات فایده نداره، فقط باید مردم با هم باشن، مردم همه دوست هم با هم باشن. اینا انقدر همه اذیت میکنن، من خودم انقدر از اینا برام میاد، این آخونده اصلا برام دوستم این تو سر به تنشون نباشه. بدن این تیکیکا آکرمی رو بنده خدا بین بردن آرمیتا اینا همه دلم میسوزه. من خودم صفحه گوشیم عکس خود تیکیکا رو گذاشتم. دورت بگردم. نام نیکا رو خودت گذاشتی. آره نام نیکا. آره و سپاس که شرکت کردی تو این برنامه. اگه گفتنی داری بشنویم. اولین باره که دارم رنگ میزنم استرس هم گرفتم نمیدونم. امیدوارم آخرین بار نباشه رفیق. استرس چرا؟ برنامه خودت زنگ زدی، به داشات زنگ زدی، داریم با هم دیگه صحبت میکنیم. دمت هم گرم که تماس گرفتی و ما را از صدای گرم خودت بهره مند کردی. سپاسگزارم ازت. علی آقا بچه من چقدر زمان دارم؟ یه تلفن دیگه بگیرم. خانم آنا از تهران بهمون زنگ زد. آنا جان درود بر تو، رو خط برنامه. سلام عرض می‌کنم، درود بر شما. به روی ماهتون آنا جان. درود به شما. آقا امید عزیز و علی آقای محترم، واقعا من احسن میگم به همتتون. صبوری خاصی آنا جان من 2 دقیقه پایان برنامه دارم، 1 دقیقهش برای شما، 1 دقیقهش برای علی آقا. با هم کنار بیایید دیگه. 30 ثانیه من صحبت میکنم. لطف میکنم. اولا من یه پزشکم از تهران. به به. چند سال دوای گروه پزشکی صحبت میشه. ضمن اینکه من حرفای تمام هموطنان رو میشنوم و بهش احترام میذارم. خب گروه پزشکی هیچ رنگی نمیزنن. اولا میخواستم سریع بگم تمام حرفایی که پشت این تریبون گفته میشه دلیل نمیشه شواهدی داشته باشه. بقای اینها نیاز به بررسی بیشتر داره. میتونه هر کسی از یک کسی یک کینه‌ای داشته باشه، یا حرفی داشته باشه، یا بخواد یه چیزی یا جوی رو خراب کنه. من فکر میکنم بیشتر بحث مذاکرات، اتفاقا اون بحثی که درباره احزاب میکردید، این بحثی که شما خیلی قشنگ الان گفتید، ما الان هممون سیاسی هستیم و قربانی سیاسی هستیم. چه مذاکره به نتیجه برسه چه نرسه، اصلا چیزی به نام مذاکره، این واژه الان غلطه. بله. یه چیزی که دنیا تحمیل میکنه، اینا هم یا اطاعت میکنن یا اطاعت نمیکنن. و این مردم ایرانن که به جای تحقیر همدیگه، به جای تحقیر همصفاشون، همین خانم که الان زنگ زدن گفتم من چند تا پزشک رفتم تکذیب کردن این تشخیص رو. شما نمیتونید به چند تا پزشکی که درستن بگین چند تا،
یه پزشکی که اشتباه میکنه و داره کار خلاف میکنه اون رو بولد رسانه‌ای بکنیم. خانم آنا بله، دو تا بحث رو با هم بردید جلو، هم راجع مذاکرات صحبت کردید، هم راجع پزشکان، جامعه پزشکان. من دوستان راجع به جامعه پزشکان بیشتر صحبت بکنم چون خودتون گویا از اون جامعه دارید میایید. حرفایی که دوستان در شب‌های گذشته زدن شما هیچ کدوم رو تایید نمی‌کنید؟ نه ببین، موضوع مثل بقیه چیزایی که مثلا هستن پزشکایی که زیرمیزی میگیرن، هستن پزشکایی که تشخیص غلط میدن، هستن پزشکایی که قصور میکنن. دقت کنیم، ما جامعه داریم یا کلا نداریم تو ایرانی همچین پزشکایی. سیاسی فساد در تمام صنوف داریم. بله خیلی سپاسگزارم. من پاسخم اینا بررسی بیشتر میخواد تک تک اینا. حالا جالب اینجاست، من چون زمان ندارم از اون جدا بشم، ولی جالب اینجاست کسایی که زنگ زدن رو برنامه از تجربیات شخصیشون گفتن و اکثرا نام کسی رو نیاوردن، گفتن بیمارستان فلان و فلان جا و فلان جا، یعنی نمیشه خصومت شخصی باشه، ولی خب گفته شما ما بهش فکر میکنیم. سپاسگزارم. علی آقا. حالا با همین موضوع پزشکی من موافقم که در واقع کار خطای یک یا دو پزشک بولد میشه. ما اصلا گفتیم پزشکای عزیز داریم، شریف داریم، اون یه عده دارن بدنام میکنن. ولی طبیعتا هم ما میدونیم هم ملت ایران میدونه که اکثریت قریب به اتفاق خیلی هاشون، در واقع اکثرشون آدمایی هستن که دارن خدمت میکنن به مردم ایران، ولی همونجور که خودشون هم گفتن یه سری فساد به هر حال در اون جامعه پزشکی هم هست و کاش میشد که ایشون توضیح بدن که اگر کسی مشاهداتی داشت از در واقع تخلفات پزشکا به کجا مراجعه کنه که در واقع بتونه نتیجه بگیره. سپاسگزارم از صحبتات علی آقا. رفقا سپاسگزارم که من و همکاران داشتم که من و تو رو برای تماشا انتخاب کردید و زمان گرامتون رو در اختیار ما گذاشتید. دست همو بگیرید بچه‌ها، ما جز هم کسی رو نداریم. مخلص. شب و روزتون آروم. شب بخیر. خسته نباشید.